امشب در 24 تظاهرات گسترده ضد حکومتی در زاهدان. تیراندازی مستقیم ماموران به سمت معترضان در خاش. مولوی عبدالحمید خواستار برگزاری رفراندوم شد. به رغم فشارهای شدید امنیتی و بستن راه آرامستان‌ها، معترضان بر مزار کشته‌های اعتراضات اخیر جمع شدند و شعار دادند. رئیس جمهوری آمریکا گفته ایران به زودی آزاد میشه. ابراهیم رئیسی هم معترضان رو خائن نامیده و گفته ایران 43 سال پیش آزاد شده. و مقامات اطلاعاتی آمریکا معتقدند جمهوری اسلامی به دنبال دریافت کمک روسیه برای تقویت برنامه هسته‌ای. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. تظاهرات گسترده معترضان در شماری از شهرهای سیستان و بلوچستان با واکنش خشن ماموران حکومتی مواجه شده. در خاش نیروهای امنیتی به سمت معترضان شلیک کردند. گزارش شده چندین نفر کشته و زخمی شدند. معترضان در زاهدان، راست و سراوان هم به خیابون‌ها آمدند. امام جمعه اهل سنت زاهدان در سخنرانی نماز جمعه خواستار برگزاری رفراندوم فوری برای تغییر سیاست‌های فعلی بر اساس خواسته‌های مردم شده. دقایق پیش هم بیانیه‌ای در کانال تلگرامی او منتشر شده. در این بیانیه او جنایت به گفته او خونین خاش رو محکوم کرده و گفته نوع برخوردها بیانگر عمق ظلم و تبعیض در حق مردم این استانه. به گفته مولوی عبدالحمید در ناآرامی‌های جمعه خاش دست کم 16 شهروند کشته شدند. مردم اینا را باید حوزه های روی قم بشنوید صدای مردم ها. مسئولان امر بشنوید فریاد مردم ها. به زندان نمیتوانه، کشتن این مردم نمیتوانه، زدن این مردم نمیتوانه، زندان کردن. الان این ملت 50 روز نزدیک 50 روزی که توی میدانه، اینا را نمیتونی اقام برانه، چون این خون دیدن، کشته دادن. اینا برسید صدای اینا را من خیرخواه شما، دلسوز شما. من نه در گذشته
حاضر نشدم هیچ چیز قبول بکنم، نه مادیات شما را نه پست قبول بکنم، نکردم الحمدلله تعالی. و آینده اگر کلی کشور ایران به من بدید من حاضر نیستم بپذیرم. برای ما همین ویدیوهایی که به دست ایران اینترنشنال رسیده حاکی از اونه که راهپیمایی معترضان در شهر خاش به خشونت کشیده شده و می‌بینید نیروهای امنیتی به سوی اونها تیراندازی کردن. مهدی نخل احمدی روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از تورین ایتالیا با ماست. آقای نخل احمدی، جمعه خونین زاهدان به یادمون هست. به نظر میرسه که اونطوری که امام جمعه اهل سنت زاهدان داره میگه امروز هم تعداد کشته قابل توجه بوده، دست کم 16 نفر. به نظر میاد که از خونین ترین اعتراضا همیشه در همین استانه. سلام عرض میکنم خدمت شما، خدمت بینندگان عزیز شما. ببینید آماری که منتشر شده 16 نفر حداقل تعداد کسانی است که در خاش جان خودشون رو از دست دادن به دلایلی که اولا به دلیل نبود اینترنت، قطع اینترنت و دسترسی پایین هنوز آمار دقیق امکان در واقع صحت سنجیش وجود نداره، اما با توجه به ویدیوهایی که منتشر شده تا الان پیش بینی میشه که تعداد بیشتر از 16 نفر هست. حداقل 9 نفر هویت 9 نفر از جانباختگان تا الان تایید شده. 3 نفر از زخمی شدگان زیر 18 سال هستند، 1 نفر از جانباختگان هم زیر 18 سال هست و در خاش در واقع جمعه خونین دیگری رقم خورد. خب ما به دلایل مختلف شرایط در واقع امنیتی که در زاهدان و در سیستان بلوچستان هست امکان در واقع احراز آمار به مرور امکان پذیر هست و احتمالا ما فردا یا پس فردا بتونیم این آمار دقیق رو به دست بیاریم. اما خب در شهرهای دیگر مثل زاهدان هم تیراندازی‌های انجام شده اما بازداشت‌ها بسیار شدید بود. در سراوان هم تیراندازی مستقیم با گلوله جنگی انجام شده. خبری از جانباختگان وجود نداره اما باز در واقع تعدادی از شهروندان در این شهر مجروح شدند و همچنین در دیگر شهرهای در واقع سیستان بلوچستان هم ما شاهد سرکوب معترضین در امروز روز جمعه بودیم. آقای نخل احمدی، خشونت در سراسر ایران قابل مشاهده است در این روزها، ولی به نظر میاد وقتی که به زاهدان میرسیم، وقتی که به بلوچستان، سیستان بلوچستان میرسیم، میزان خشونتی که نیروهای حکومتی دارن نشون میدن خیلی بی‌پرواتر هست. انگار نگرانی خاصی ندارن، اونجا خیلی راحت‌تر معترضان رو میکشن. چرا اینطور هست؟ به نظرم جمهوری اسلامی همچنان بر اساس همون ذهنیت قدیم خودش مبنی بر این که خب سالها و دهه‌ها هست تبلیغات سوئی کرده نسبت به قومیت‌ها در ایران، نسبت به کسانی که مذهب یا دین متفاوتی داشتند و تصورش بر این هست که هنوز مردم ایران میپذیرن که اگر یک شهروند ایرانی قومیت متفاوتی داره یا دین یا مذهب متفاوتی داره این میتواند در واقع بر علیه امنیت اقدام بکند یا میتواند تحت تاثیر گروهک‌ها یا گروه‌های غیر ایرانی قرار بگیرد و اقداماتی انجام بدهد. به دلیل همین به نظرم در درجه اول جمهوری اسلامی روی این حساب باز کرده است که افکار عمومی رو بیشتر میتواند در ناحیه‌های مثل سیستان و بلوچستان، کردستان و خوزستان افکار عمومی رو مجاب بکند درباره اینکه خب به هر حال این قتل عام‌ها توجیهی داشتند. مسئله بعدی این که در چند دهه گذشته این استان‌ها مثل سیستان و بلوچستان، کردستان، خوزستان، استان‌های حاشیه‌ای که هم مذهب متفاوتی داشتن هم قومیت متفاوتی داشتن، اینها بر اساس شاخص‌های خود جمهوری اسلامی در پایین‌ترین رده‌ها از لحاظ توسعه یافتگی و در واقع میزان فقر و اینها بودند. به خاطر همین شاید جمهوری اسلامی تصور می‌کند اگر امروز به مطالبات این بخش از جامعه بخواهد جواب بدهد یا پاسخ بدهد، سیلی از مطالبات دیگر راهی خواهد شد که امکان در واقع پاسخگویی به اونها نیست. اما در آنچه که در واقعیت هست و در شعارها ما می‌بینیم دیگر مردم زاهدان و سیستان و بلوچستان مثل همه مردم ایران خواستار در واقع اصلاح یک مسئله یا یک
یک مسئول یا یک استاندار یا وزیر نیستن و خواهان گذار از این نظام هستند. به خاطر همین هم هست که به نظرم با این پیش‌فرض‌هایی که جمهوری اسلامی داره هنوز واقف نیست که مردم این منطقه هم به هر حال بر اساس همون شعاری که همه مردم ایران میدن و خواستار گذار از جمهوری اسلامی هستند دیگر با هیچ گونه در واقع وعده یا مسئله مثل برکناری یک فرمانده نیرو انتظامی و امثال هم قرار نیست که رضایت بدن. ممنونم از شما. مهدی نخل احمدی، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از تورین ایتالیا با ما. جمعه همچنین همزمان شده بود با مراسم 40 بعضی از کشته شدگان اعتراضات اخیر. مراسم 40 شیرین علیزاده، زن 36 ساله اهل اصفهان، به خشونت و تیراندازی کشیده شد و چند تن از اعضای خانواده خانم علیزاده و مردم حاضر در محل با تیر ساچمه‌ای مجروح شدند. یکیو گرفتن نه الان دو تا اونجا یکی نشسته بودن این اثر خاک فکر کنم یکیشون رو با تیر زدن. مرگ بر دیکتاتور. پسرم جونشو فدای ایران کرد و زن ایرانه. پسر عزیزم قربونت برم عزیزم. شب جمعه هم در شماری از محله‌های تهران معترضان در گوشه و کنار خیابان تجمع‌های اعتراضی برگزار کردن. اجازه بدید نگاهی بندازیم به تازه‌ترین ویدیوهایی که به دست ما رسیده از منطقه جوادیه. امروز جمعه 13 آبان 1401 20 متری جوادیه. بچه‌ها دارن شعار میدن. جوادیه تهران، بچه‌های جوادیه ریختن بیرون. مامورا شلیک ساچمه و گاز اشک‌آور، ولی ما همچنان هست. امروز مراسم 40 کنعان آقایی، محمد حسن ترکمان و محمود کشوری هم محلی برای حضور معترضان شد. اردوان روزبه همکارم اینجا در استودیو به ما پیوسته. به نظر میاد که حالا که 40 کشته‌های مختلف هی داریم بهش نزدیک میشیم، همون دوباره بهانه میشه برای اعتراضات بیشتر. باید به خاطر داشته باشیم جمهوری اسلامی مهمترین کاری که انجام داد خودش داره به آتیشی که جرقه‌ای بود دامن میزنه و این غم و اندوه که کاملا پیشینه و پشتبند مردمی داره هر روز افزایش پیدا میکنه. شما فرزندان این مردم رو 40 روز پیش کشتید و به تبع 40 دارن. همین داره تداوم پیدا میکنه. یعنی شما میکشید و یه 40 بعدی میاد، هی 40 بعدی میاد. حتما شما هم دیدید ویدیوهایی که آمده بیرون امروز از خرمدشت
جنازه‌ای که روی زمینه، یعنی با وانت میان جمع میکنن میبرن. این اصلا باور نکردنیه. یعنی شما صحنه‌ای که توی جنگ‌های عجیب غریب میبینید، توی اون درگیری‌های عجیب میبینید رو دارین توی خیابان‌های ایران میبینید. و حاکمیت اگر دقت بکنین الان دیگه خیلی راحت داره میکشه، یعنی اصلا نگران هیچ چی دیگه نیست. قبلش توجیه میکرد، اگه اوایل یادتون باشه هی گردن تصادف میافتاد، گردن پرت کردن میافتاد، گردن خودکشی میافتاد، ولی انقدر این تعداد زیاده و موج بازداشتی‌ها زیاده که در عمل خودش هم جلوشو نمیتونه بگیره، هم داره میکشه و به تبع این چهلم‌ها خودش میشه جوی‌هایی که در کنار هم دیگه شهرهای مختلف، شما امروز فولادشهر داشتین، اصفهان داشتین، تهران داشتین. خب خاش ما با خبر هستیم، بنا به گفته دفتر مولوی عبدالحمید بیش از 16 نفر در خاش کشته شدن. شما در عمل اینها رو می‌بینید که جوی‌های کوچیکی هستن که خود به خود دارن تبدیل به رود میشن و به تبع این رود چنان خروشان خواهد شد که با هر چیزی سرش قرار بگیره خود به خود از بین خواهد برد دیگه. و اگر دقت کرده باشید دیگه تقریبا یک روز آرام هم وجود نداره. نه. و یه چیز جالب‌تر، اگر دقت کنید، اگر حتی یک شهر آرام میشه، شهر دیگری که دوباره شروع میشه. یعنی مثلا فرض کنید که ما دیروز کرج رو داشتیم، خب به طور جدی امروز خاش رو داشتیم، بعد میاد میبینیم مثلا اصفهان در چهلم‌ها همین ترتیب پیدا می‌کنه. پشت سرم اتفاقا داریم تصاویر خاش رو دقیقاً ببینید. یعنی اتفاقا یه چیز خیلی جالب دقت کرده باشید فرداد، اصلا این جریان هیچ رنگ قومی، نژادی و جنسیتی نداره. یعنی برای اولین بار که شما می‌بینید بدون اینکه اصلا گروه خاصی بخواد اعلام ائتلاف بکنه، اعلام چیزی بکنه، بارها اتفاق افتاده. همینم حکومت رو کلافه کرده به شکلی، چون نمیتونه پیدا کنه، اصلا نمیتونه سر این قضیه رو پیدا کنه. خب قبلا پیش از این اگر مثلا احزاب کرد کاری می‌کردن، خب حمله می‌کرد، از بین می‌برد. اگر گروه‌های ائتلاف می‌کردن در شهرهای مختلف، اینا عملاً سعی کردن اوایل اعتراض سعی کرد حکومت که وصلش بکنه به مربوط بکنه به مثلا فقط به کردستان، ولی دیدیم که اینطور نشد. اصلا شدنی آخه میدونید موضوع سر این که شما با پسر بچه 15 ساله‌ای روبرو هستین که در یک بازی شبکه‌ای داره هماهنگ کننده برنامه‌هاشون رو داره برای خیابون هماهنگ می‌کنن، چطور شما میتونین پسر 15 ساله رو به حزبی وصل بکنید؟ و یا مردمی که در خاش عصبانی هستن، روزی که بحث تجاوز فرمانده نیروی انتظامی چابهار مطرح شد، شما میرین نظام تنها کاری کرده اون آدم به تهران منتقل کرده و حالا ذکر شده قید وثیقه، ولی ما نمیدونیم واقعا چرا باید یه آدمی که تجاوز کرده راحت راست راه بره. ولی میبینین اون از اون قالب خارج میشه. یعنی زاهدان امروز صحبتی که از مولوی عبدالحمید میشنوین صحبت خیلی مهمیه. به عنوان یک مولوی اهل سنت داره تاکید میکنه مسئله قانون اساسی تو ایران زیر سوال. الان ما چرا باید باور نکنیم؟ چرا ما نباید رفراندوم کنیم؟ میبینید کلام هم یک جنس داره میشه. فرقی نمیکنه در جنوب، در خراسان، در زاهدان یا در کردستان، مردم دنبال یک چیز هستن بدون اینکه در نظر بگیرن اصلا جنسیت چیه، لباس چیه، قومیت چیه. و این شاید فکر میکنم مهمترین چیزی که داره نظام و کلافه میکنه و من مطمئن هستم که با همین فرمان اگه بره جلو در عمل نظام کاری نمیتونه دیگه بعد از این انجام بده. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم اینجا در استودیو. رئیس شورای حقوق بشر سازمان ملل در جواب سوال مریم رحمتی خبرنگار ما درباره نقش این شورا در مورد ایجاد یک مکانیزم برای بررسی نقض حقوق بشر توسط جمهوری اسلامی گفته در پی درخواست بعضی کشورهای عضو شورای حقوق بشر به زودی جلسه ویژه درباره وضعیت ایران و ایجاد یک مکانیزم پاسخگویی یا تحقیق تشکیل میده. The council has mechanisms which are called special sessions. بعد از اتفاقی که برای مهسا امینی افتاد و حوادث پس از اون، بعضی کشورهای عضو شورای حقوق بشر سازمان ملل دنبال تشکیل جلسه ویژه در مورد وضعیت ایران هستند. شورای حقوق بشر هم به زودی در یک جلسه ویژه درباره وضعیت ایران ایجاد مکانیزم پاسخگویی یا تحقیق درباره ایران رو پیشنهاد خواهد داد. همانطور که قبلا نیز گفتم، امیدوارم ایجاد این مکانیزم در هفته‌های آینده به زودی تصویب شود. امیدوارم مقامات ایرانی درک کنند که این مکانیزم راهی برای کمک به مردم ایران و رسیدگی به اعتراضات و تظاهرات مردم توسط این مقاماته. ما میدونیم که ما نیاز به مقاماتی داریم که خواستار ایجاد تغییر برای مردم باشند. بنابراین تعامل با مسئولان با هر مکانیزمی که در شورا ایجاد می‌کنیم لازمه که در صحنه به شکل عملی اثرگذار باشه. پس اگر این مسئله به زودی اتفاق بیفته و من رئیس شورا باشم، امیدوارم بتونیم با ایران همکاری کنیم و به مردم ایران کمک کنیم.
جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در یک گردهمایی انتخابات میان دوره‌ای این کشور گفته ایران به زودی آزاد میشه. نگران نباشید، ما ایران را آزاد میکنیم. ایرانی‌ها خودشون به زودی کشورشون را آزاد میکنن. ابراهیم رئیسی در واکنش به حرفهای جو بایدن در سخنرانی 13 آبان گفته ایران 43 ساله که آزاد شده. ناصر کنعانی سخنگوی وزارت خارجه ایران هم با اشغالگر خوندن آمریکا گفته این کشور هیچگاه آزادی بخش نبوده و هر جا پا گذاشته قتل، غارت و بی‌ثباتی به همراه برده. همکارم کیان امانی اینجا در استودیو به ما پیوسته. کیان، بیشتر به ما بگو در مورد آنچه که رئیس جمهوری آمریکا گفت. فرداد، به نظر میاد که این اعتراضات و این خیزش مردمی هر چه که داره گسترده تر و طولانی تر میشه، تنش‌های لفظی هم بین مقامات جمهوری اسلامی و سایر کشورها به خصوص ایالات متحده داره بیشتر میشه. جو بایدن رفته بود کالیفرنیا در شهر سندیگو، اونجا داشته حرف میزده در جمع در یک گردهمایی برای حمایت از کاندیدای دموکرات برای فرمانداری. اونجا تعداد زیادی از ایرانی‌ها اونجا بودن، در دستانشون تصاویر مهسا رو داشتن، خواستار شعار زن زندگی آزادی رو داشتن. بایدن یک لحظه متوجه اونها شده در وسط سخنرانیش و گفته که ما به زودی ایران رو آزاد خواهیم کرد. او بلافاصله حرفاش رو تصحیح کرده و گفته که مردم ایران کشورشون رو به زودی آزاد خواهند کرد. ولی به نظر میاد که تنش‌ها خیلی داره بیشتر میشه. به غیر از بایدن، امروز آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا، آقای رابرت مالی نماینده ویژه ایران، همینطور خود وزارت خارجه آمریکا هم یک بیانیه داده در 43مین سالگرد اشغال سفارت آمریکا در ایران که یک سخنرانی هم، یک راهپیمایی هر سال برگزار میشه. رؤسای جمهور ایران معمولا میان حرف میزنن. ابراهیم رئیسی هم حرف زده. رئیسی واکنش نشون داده به حرفهای بایدن. خیلی توهین‌آمیز بوده واکنشش. او گفته بایدن آدم حواس پرتیه و گفته که ایران 43 سال پیش آزاد شد. همینطور گفته که ایران گاو شیرده نخواهد شد. این ادبیاتی است که ما معمولا نمی‌بینیم که دیپلمات‌های حرفه‌ای ازش استفاده کنن، ولی ما تو دوره‌های مختلف از لاریجانی و احمدی نژاد و همین رئیسی دیدیم که از ادبیاتی استفاده میکنن که مرسوم نیستش بین دیپلمات‌ها در دنیا. همونطور که احتمالاً متوجه شدید، آرش آرامش شغدان و کارشناس امنیت ملی هم به ما پیوسته. آقای آرامش، چقدر فکر میکنید این یه رویکرد جدید هست توسط دولت بایدن یا فقط یک جمله‌ای هستش که در یک سخنرانی انتخاباتی گفته؟ اگه یادتون باشه بودن 2 هفته پیش، 3 هفته پیش در یک حالت دیدار خصوصی که آقای بایدن آمده بودن در کالیفرنیا و یه عده از ایرانیان هم بودن، یه فیلمی ازشون منتشر شد که گفت من رفته بودم در مورد به عربستان سعودی، فقط مسئله نفت نبود، رفته بودم سر قضیه ایران. یعنی بهای نفت رو پایین نگه داریم که به ایران و روسیه فشار بیاد و اون حکومت آخوندها در تهران تحت فشار قرار بگیرن. من باورم بر این هستش که بر اساس اون شواهدی هم که می‌بینم به چند دلیل، نه تنها رویکرد ایالات متحده و دولت آقای بایدن نسبت به مذاکرات هسته‌ای و تو کلا در مورد کل ماهیت معادلات منطقه عوض شده. نکته یکم، مذاکرات هسته‌ای کاملا مردن، یعنی به جایی نرسیدن. کسی اگه مثل آقای رابرت مالی که بارها و بارها هم در این چند هفته اخیر بسیاری زفرات، حتی کسانی مثل خود منم که به قول معروف ایشون همه شانس‌های دنیا رو دادیم که درست عمل کنه و نکرده و باید هم برود، ولی حتی همچین کسی هم نمیتونه با تیم وزارت خارجه‌ای که منسوب و دستشیده شخص خامنه‌ای است کنار بیاد. دیگه شما ببینید قضیه چقدر بیخ داره. نکته دوم، حتی اگر بحث هسته‌ای و برجام رو هم کنار بگذارید، توحش کاملا محض قوای قهریه جمهوری اسلامی، نیروی انتظامی، سپاه پاسداران، بسیج، نیروهای دیگری که به خیابان میآورن با عنوان لباس شخصی و وزارت اطلاعات و غیره و ذالک، آنچنان به تمام دنیا جهانیان نشان داده که حتی اگر برای منافع ملی خودتون هم ممکنه خوب باشه با جمهوری اسلامی سر میز مذاکره نشستن، میبینید که چقدر این بد است، مذموم است، با همچین رژیمی نمیشه کنار آمد و به اضافه که هزینه‌اش خیلی زیاده. و سوم، کنش شهروندان ایرانی آمریکایی در خاک ایالات متحده. این اتحادی که بوده، نامه بنویسن به نمایندگان مجلس و سناتورها، نامه بنویسن به کاخ سفید شورای امنیت ملی، به وزارت خارجه. الان چه بخواید چه نخواید بالاخره یک
حزبی حاکم هست. این که مردم این اتحاد رو نشون دادن در تظاهرات مختلف از برلین تا لس آنجلس تا سن دیگو تا ونکوور و تورنتو، از اینکه آقای ترودو و در کانادا و سران کشورهای اروپایی واکنش نشان دادن، همه اینها نشان می‌دهد که نه فقط برداشت و اون واکنش ایالات متحده بلکه کل دنیا و جمهوری اسلامی عوض شده و اینجا فقط هم یک عنصر مقصر است: جمهوری اسلامی، خامنه‌ای و سپاه پاسداران آنها که در رأس حکومتند. جمهوری اسلامی ساخته و بنا شده بر آمریکا ستیزی، بر غرب ستیزی و با نظم جهانی سر سازگار نداشتن، یعنی با زندگی نرمال که میگن زندگی معمولی، چیزی که با اینها نمیسازن. به خاطر همین خوب هم است که این نتیجه رو دارن تقریبا سردمداران دنیا هم بهش میرسن و جمهوری اسلامی رو بیشتر باید با چماق باش به قول معروف رو یا با فشار باید در جلوش وایساد، نه با کیسه هویج. هر وقت کیسه هویج بیشتر، این چماق و هویج رو به عنوان یک اصطلاح سیاسی دارم به کار میبرم، هر وقت هرچه هویج بیشتر بوده جمهوری اسلامی اون رو به قول معروف به عنوان نقطه ضعف گرفت. یعنی هر وقت اینگیجمنت یا تبادل و معامله و مذاکره پیش میاد، جمهوری اسلامی احساس میکنه که در موضع قدرت هست. نکته آخر دوباره یک تکرار نکته بود که گفتم آقای پرستار، کاری که جمهوری اسلامی کردن دیگه نمیشه ازش چشم پوشید. حدیث ها و محساها و نیکاها و سایناها و حداقل 277 نفر 300 نفر حداقلشون، این تعداد کشته به احتمال خیلی بیشتر کشته شدن. بسیاری از اینا کودک هستن، زیر 18 سال هستن. بسیاری از اینها با فشنگ جنگی، نه با اسلحه 9 میلیمتری، با فشنگ جنگی کالیبر 762 کشته شدن، یا با ضربه باتون به سر یا تحت شکنجه. چیزهایی که دیگه غیر قابل انکاره و یک دنیای متمدن و یک حکومت‌هایی که اعتقاد به آزادی و اعتقاد به حقوق بشر، حتی بگیم به صورت شعار، حتی به صورت شعار، چون چین و روسیه این رو به صورت شعار هم قبول ندارن، ولی اگر بگیم امریکا و اروپا فقط به صورت شعار هم قبول دارن، واسطم دست مریزاد. به نظر من کار آقای بایدن حرفش خیلی خوب بود و در شورای امنیت ملی اگر نگاه کنید، در رو اول جیک سالیوان در کاخ سفید باز کرد. دیدارهایی که داشتن دیدارهایی بود که در کاخ سفید اول بود، بعداً به وزارت خارجه کشیده شد، چون همیشه اختلاف بین کاخ سفید و وزارت خارجه سر ایران بود. ولی میگم برجام که مرده، فشارها بر جمهوری اسلامی مضاعف خواهد شد. آقای بایدن در همون هفته اول تحریم‌های اینترنتی رو برداشت که بشه به مردم ایران واقعا خدمات فناوری اینترنتی آزاد داد. تحریم‌های مضاعف شده جمهوری اسلامی و از همه مهمتر این هستش که در این فشارهایی هم که دارد میاد به صورت بین‌المللی، چه از اتاوای کانادا، چه از برلین و روم و لندن و پاریس، بالاخره با هماهنگی است با کاخ سفیدی که خب اونها ابا و به قول معروف قپ نداره باش کار کردن. این خیلی مهمه در صحنه دیپلماتیک. من بیمم از این حالا نقطه آخر که اگر کسانی بیان سر کار که ایزولیشنیستن، ایزوله طلبن، خیلی هم می‌بینیم در هم چپ افراطی هم راست افراطی در ایالات متحده، مثل خانم مثلا مارجوری تایلر گرین، یک جمهوری‌خواه خیلی دست‌وراستی و طوری است که دیروز میگفت اگر بیان سر کار 1 قرون پول دیگه اوکراین نمیدیم، یعنی فقط باید پول در آمریکا خرج بشه. من بیمم از این است که اگر افراطی‌های هر حزب، چه راست افراطی چه چپ افراطی، بیاین سر کار، به خصوص اگر معادله عوض بشه و این بشه بعد که خب دنیای خارج به ما چه مربوط، چرا جنگ اوکراین به ما چه مربوطه، روسیه به ما چه مربوطه، ایالات متحده، جمهوری اسلامی و این مسئله زنان و آزادی و حقوق بشر و دموکراسی به ما چه مربوطه. اون موقع موضع کاخ سفید رو تضعیف میکنه. من از این یه مقداری بیم و ترس دارم، ولی کلا میگم این رو باید مواضع آقای بایدن و تیمش رو باید به نظر من یک به میمون گرفت و به قول معروف حسن نیت، به نشانه نکو گرفت اصطلاحش هست. کیان، تو خیلی حرفای مقامات کاخ سفید رو میدونم از نزدیک دنبال میکنی. یک تفاوت روی کردی که آقای آرامش بهش اشاره کرد و واقعا میشه دید الان در این چند هفته اخیر، اینطور نیست؟ ببین، اوایل اعتراضات از 50 روز پیش که شروع شد، اگه یادت باشه ما نیویورک بودیم روزهای اول اعتراضات. اونجا ابراهیم رئیسی و تیمش اومده بودن با خیال راحت حرف زدش در نیویورک. بله، اون موقع من تو خیابون که همش اینا رو می‌دیدیم ترس رو توی چشماشون می‌شد دید، ولی هرچه رفته ما داری این اعتراضات داره طولانی‌تر میشه. نه تنها این ترس رو میشه در چشماشون، در تصاویر تلویزیونی که میاد، در حرکت‌هاشون، در استفاده‌ای که میکنن، عصبی دستاشون وقتی حرف میزنن، تو چشماشون تو عصبانیت رو میتونی ببینی. به نظر میاد که
در جمهوری اسلامی همونقدر که دارن رفته با ادامه این خیزش اعتماد به نفسشون رو از دست میدن، سران کشورهای مختلف به خصوص آمریکا، به خصوص وقتی میبینن که هر روز توی شهرهای مختلف آمریکا اعتراض هست. همین الان جلوی کاخ سفید چند خیابون اونورتر عده‌ای از ایرانی‌ها تحصن کردن، چند روز تحصن. اینا تاثیر داره. اینا رو مقامات در آمریکا میبینن و هر روز دارن همراهتر میشن با مردم در ایران. آقای آرامش، خیلی کوتاه اینم میخوام ازتون بپرسم، یک تفاوتی که آقای بایدن شاید با خیلی ناظران دیگه داشته باشه اینه که ایشون به اسناد طبقه بندی شده دسترسی داره، به سرویس‌های اطلاعاتی درجه 1 دنیا دسترسی داره و که مدل‌های کامپیوتری پیچیده‌ای طبیعتاً دارن و بررسی دارن میکنن وضعیت ایران رو. فکر میکنید چقدر اظهار نظر او در این کارزار انتخاباتی بر اساس اطلاعاتی بود که احیانا در این روزها داره میشنوه؟ شما همونطور که میدونید هر صبح به صبح به رئیس جمهور یک ساعت 5 صبح یه دفترچه میگیره، بهش میگن Presidential Daily Brief PDB. این PDB مجموعه است از جمع‌آوری‌های J5 یعنی منطقه 5 وزارت دفاع، وزارت یا سازمان CIA، FBI و کلا وزارتخانه‌ها و نهادهای اطلاعاتی و این رو خلاصه میکنن به صورت یک صفحه یا 2 صفحه هر روز صبح تقدیم رئیس جمهور میکنن. رئیس دفترش هم آقای ران کلاین 106 که ایشون میاد دفتر این تقدیمشو میکنه میخونن. آقای بایدن خدا رو شکر میخونه این رو، بعضی از رؤسای جمهور نمیخونن، خیلی علاقه نداشتن، اینو میخونه. در این دیلی بریف ها یا در این خلاصه های امنیتی روزانه خب من که دسترسی به این اطلاعات طبقه بندی شده ندارم، خیلی هم ندارم، ولی اون چیزی که خب بالاخره در منابعی که روزنامه‌های معتبر چاپ میکنن معلوم هستش که دارن ایشون از هم تحرکات منطقه جمهوری اسلامی دیگر دارن خسته میشن، هم میبینن جمهوری اسلامی نه فقط در منطقه بلکه دارن این پهپادهای انتحاری که تقدیم روسیه میده و ممکن بخواد موشک بده دارن داخل یک جنگ کاملا گستاخانه و تجاوزگرانه میشه. و از اون طرف هم اگر برخلاف آنچه که لابی جمهوری اسلامی و لابیگرهاش سعی کردن خواستن القا بکنن که بله مردم رأی میدن این حکومت مشروع است و غیر و ذالک، میبینن که نه، حکومت جمهوری اسلامی حتی از اون چیزی هم که فکر میکردن مشروعیتش پایین‌تر و کمتره و متزلزل‌تره. و نکته آخر، رأس این حکومت که به قول معروف همه قوای قهریه، قوه قضاییه، شورای نگهبان، سران سپاه و ارتش و نیروی انتظامی رو تعیین می‌کند، مردی است کهنسال و به احتمال زیاد بیمار. نمی‌شود سر او خیلی قمار کرد. و اگر او که دیدیم در این چند هفته اخیرم به ندرت صحبت کرده، به خاطر همین اون هم یک فاکتور دیگه است در نظر داشته باشید. آن کسی که عملاً این ستون این خیمه نظام اینها هست مردی است کهنسال و بیمار و کسی است که بالاخره همه اینها زیر علم ایشون دارن سینه میزنن، از فرمانده‌های سپاه و بسیج گرفته حتی افرادی که در خارج از ایران اینها تعهد دارن، حزب الله لبنان تا هشت شنبه اینها کسایی هستن که به قول معروف بیعت بستن با شخص خامنه‌ای و به ولایت او اعتقاد دارن. موقعی که شما حتی موقعیت رهبریتون تضعیف شده است، موقعیت نظام سیاسیتون تضعیف شده است از لحاظ مشروعیت، قوای قهریه‌تون هم استهلاک دارن و هم تحمل استکاک بیشتر دیگه ندارن. درسته درگیری‌ها میلیونی نیست ولی گسترده هست. همه اینها فاکتورها است که مطمئنم اونهایی که دارن تحلیل اطلاعاتی با آقای بایدن میدن اینها رو در نظر گرفتن. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی و اینجا در استودیو همکارم کیان امانی. ممنونم از هر دوی شما آقایون. مقامات اطلاعاتی آمریکا معتقدند که جمهوری اسلامی برای تقویت برنامه هسته‌ایش به دنبال گرفتن کمک از روسیه است. اونها بر این باورند که تهران در صورت شکست توافق هسته‌ای در تلاش برای یافتن یک جایگزین برای افزایش توان هسته‌ایش خواهد بود. منابع مطلع آمریکایی همچنین گفتند اطلاعات نشون میده که جمهوری اسلامی از روسیه برای دستیابی به سوخت بیشتر و سوخت هسته‌ای کمک خواسته. این سوخت میتونه به طور بالقوه زمان دستیابی ایران رو برای ساخت سلاح هسته‌ای کوتاه کنه. هنوز مشخص نیست که آیا روسیه با این درخواست جمهوری اسلامی موافقت کرده یا نه. سمیرا قرایی همکارم از استودیو دیگر ما اینجا در واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، چه بیشتر میدونیم در مورد این جزئیات همکاری ایران و روسیه؟
بر اساس اون چیزی که در CNN منتشر شده به نقل از منابع آگاه غربی، ایران مترصد این هستش که مواد هسته‌ای و مشخصاً سوخت هسته‌ای برای راه اندازی راکتورهاش از روسیه بگیره و اگر که این چنین بکنه، اگر این سوخت هسته‌ای رو دریافت بکنه، میتونه فرایند غنیسازی رو تسریع ببخشه و از این منظر میتونه اون بازه زمانی که نیاز داره برای دستیابی به بمب اتم اون بازه رو کوتاه‌تر بکنه. آدریان واتسون سخنگوی شورای امنیت ملی آمریکا در گفتگوش با CNN در این رابطه گفته که آمریکا و متحدانش به دقت دارن روابط ایران و روسیه رو بررسی میکنن، رصد میکنند و اگر جای این روابط مغایر با پیمان عدم اشاعه NPT باشه، حتما آمریکا باهاش برخورد خواهد کرد. به زعم CNN این چرخشی که ایران به سمت روسیه نشون داده در واقع نشان دهنده یا ثابت کننده این هستش که از احیای برجام ناامید شده و علاقه دیگه نداره که اصلا بخواد بحث برجام رو پی بگیره. اما اینکه ابتدا از برجام ناامید شد و بعد به سراغ روسیه رفت در رابطه با بحث هسته‌ای، یا اینکه نه یک مراوداتی با روسیه داشت و بعد تصمیم گرفت که در رابطه با برجام سفت و سختی از خودش در برابر آمریکا نشون بده، این روشن نیست. اما در ابتدای تابستان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی یک قطعنامه رو داشت صادر می‌کرد در رابطه با عدم پاسخگویی جمهوری اسلامی پیرامون اون 3 تأسیسات مشکوک هسته‌ای. در اون زمان روسیه اون قطعنامه رو گفت که باهاش موافق نیست و وتو خواهد کرد و بهش رأی نخواهد داد و همون زمانی بود که خبر سفر مقام‌های نظامی روسیه به اون پایگاه هوایی کاشان منتشر شد. شاید بشه بین خطوط این رو مشاهده کرد. با این همه یک مقام آمریکایی گفته که هر گونه توافق جانبی که بین ایران و روسیه بخواد انجام بشه، ممکنه که احتمال اینکه در آینده دور هم بخواد برجام احیا بشه رو اون رو پایین خواهد آورد اون احتمال رو. و CNN با یکی از مقام‌های آگاه مؤسسه کارنگی برای صلح هم صحبت کرده که این مقام آگاه آقای جیمز آکتون میگه که ایران نیاز چندانی به این نداره که بخواد بره سمت روسیه برای برنامه هسته‌ایش، مگر در بحث سوخت هسته برای راکتورهاش. در اون هم نیاز زیادی نداره، اما این طمع رو داره که بتونه در یک مدت کوتاه، یعنی به شکل ارزانتر، آسانتر و زودتر این سوخت هسته رو تولید بکنه و به این خاطر ممکنه به سمت روسیه بره. اگر یاد باشه اوکراین پیشتر اعلام کرده بود که توافق شده که به ازای کمک تسلیحاتی ایران به روسیه بیاد بهش کمک هسته‌ای انجام بده. با این همه این مسئله رو مقام‌های آمریکایی تایید نمی‌کنند و میگن که مشخص نیست که بین اینها بخواد یک معامله پایاپای این در برابر آن شکل گرفته باشه. با این همه نکته مهمی که وجود داره، یعنی سوال مهمی که باید بپرسیم اینه که اگر هم ایران این سوخت هسته‌ای رو بگیره، برای کدام راکتور قراره این رو ازش استفاده بکنه؟ این راکتور چگونه ممکنه که دستیابی ایران به بمب هسته‌ای رو کوتاه‌تر بکنه؟ و بعد هم مسئله خود روسیه است. روسیه به رغم روابط پرپیچ و خمی که با ایران حداقل در 40 سال گذشته داشته، همواره مخالف این بوده که جمهوری اسلامی بخواد به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه. نمونه‌اش هم ژوئن 2010 هست در رابطه با زمانی که قطعنامه 1929 شورای امنیت داشت تصویب میشد، تحریم‌های بسیار سفت و سختی علیه جمهوری اسلامی وضع شد. از جمله تحریم‌ها 3 بسته در واقع 3 تحریم بزرگ در رابطه با سلاح‌های متعارف بود که روسیه بهش رأی داد و حالا 12 سال بعد روسیه داره از ایران سلاح میگیره و اینکه بخواد به ایران در رابطه با رسیدن به بمب هسته‌ای کمک بکنه، شاید تصورش همچنان سخت باشه، اما ظاهراً دیگه غیر ممکن نیست. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از استودیو دیگر ما همینجا در واشنگتن. پیش از این هم زلنسکی گفته بود ایران در قبال کمک‌های نظامی که به روسیه میکنه به دنبال جلب حمایت این کشور در فعالیت‌های هسته‌ای، اما اطلاعات به دست اومده توسط ایالات متحده نشون میده که ایران در این بخش حمایت قوی دریافت نکرده. به گفته یک مقام ارشد آمریکایی، خروج ایالات متحده از برجام هم احتمال تمایل روسیه رو برای کمک به ایران در این زمینه افزایش میده. جیسون براتسکی، مدیر سیاست اتحاد علیه ایران هسته‌ای از واشنگتن، به ما پیوسته. آقای براتسکی، فکر میکنید این نزدیکتر شدن جمهوری اسلامی به روسیه چقدر میتونه به بقای نظام کمک بکنه یا میتونه پاشنه آشیل او بشه برای سرنگونی سریعتر؟
خیلی باعث خوشحالیه که من دوباره با شما هستم. فردا من فکر میکنم که این گزارش نشون میده که چقدر روابط ایران و روسیه نزدیک شده و در واقع یکی از در واقع برنامه‌هایی هست که میتونه به کمک بکنه و نشون میده که چقدر ضعیف عمل میکنن در این زمینه و ایرانی ها نتونستن تا الان بتونن برنامه خودشون رو احیا بکنن و همچنین روسیه هم در این زمینه ضعیف عمل کرده. ایرانی ها خواستن که در واقع دسترسی اونها بیشتر بشه به سوخت هستی و همچنین روس ها هم خواستن که در واقع دسترسی اونها بیشتر بشه به بعضی چیزایی که ایرانی ها دارن. فکر میکنید آیا این مخصوصا با توجه به شرایط فعلی در ایران که بسیار نارام هست، معترضان هر روز در خیابان هستند، ممکنه جمهوری اسلامی رو به جایی برسونه که تصمیم بگیره حتی خیلی سریعتر به سلاح هسته‌ای نزدیک بشه؟ من فکر میکنم که ایران داره ادامه میده به اینکه برنامه خودش رو ادامه بده برنامه‌اش رو و میخواد به اونجا برسه که بتونه راحت‌تر بتونه سلاح هسته‌ای رو درست بکنه هر موقع که بخواد. این کاریه که داره انجام میده. ایران داره این رو به عنوان یک اهرم استفاده میکنه بر علیه غرب. اما الان اون چیزی که ارزیابی من اینه که سیستم تمرکزش بیش از هر چیز روی مسائل داخلی خودشه، مخصوصا در مورد این تظاهراتی که وجود داره. ولی میدونید گزارش‌هایی هست که جمهوری اسلامی به شدت به دنبال این هستش که یک موضوع بین‌المللی، یک موضوع خارجی رو وارد معادلات پیچیده فعلی ایران بکنه تا شاید توجه‌ها رو از روی اعتراضات در خیابون منعطف بکنه به موضوع دیگری. بحث حمله احتمالی به عربستان سعودی مطرح بود، همونطور که احتمالاً در جریان هستید. از همین منظر هست که میپرسم چقدر احتمال میدید که ایران خیلی سریع بره سراغ سلاح هسته‌ای تا شاید یک درگیری بین‌المللی ایجاد بکنه و بتونه مردم رو پشت سر یک مثلا نزاع بین‌المللی دور خودش جمع بکنه؟ من فکر میکنم که این یک امکان خیلی بالایی وجود داره. ایران وضعیت رو آماده میکنه که تنش رو با عربستان سعودی بیشتر بکنه. سپاه پاسداران خیلی حملات زیادی کردن به صورت عمومی به عربستان سعودی و همچنین حوثی‌ها رو باید در نظر بگیریم، اونها رو نباید فراموش بکنیم. مسئله آتش بس در یمن و اینها و من فکر میکنم که تنش رو داره ایران بالا میبره و داره کمک میکنه به این که این روایتی رو که نظام داره پیش میبره رو توسعه بده. سپاسگزارم از شما جیسون برادسکی، مدیر سیاست اتحاد علیه ایران هسته‌ای از واشنگتن. وزرای خارجه گروه 7 در بیانیه پایانی نشست این گروه در آلمان آنچه استفاده وحشیانه از زور علیه معترضان مخصوصا کودکان از سوی جمهوری اسلامی خوندن رو محکوم کردند. جزئیات بیشتر از همکارم احمد صمدی. وزرای خارجه 7 کشور صنعتی جهان در حالی نشست دو روزه خودشون در شهر مونستر آلمان به پایان رسوندن که در بیانیه پایانی خودشون یک بار دیگه اقداماتی که جمهوری اسلامی ایران در سرکوب اعتراضات مردم ایران انجام میده رو محکوم کردن به شدت و خواستار این شدن که جمهوری اسلامی به میثاق‌های بین‌المللی در زمینه آزادی‌های سیاسی و مدنی پایبند باشه و اجازه بده که مردم اعتراضات خودشون رو انجام بدن. همچنین در این بیانیه نسبت به اوضاعی که جمهوری اسلامی برای خبرنگاران و اطلاع رسانی آزاد به وجود آورده ابراز تأسف کردن و از اینکه شمار زیادی از خبرنگاران، روزنامه‌نگاران و فعالان حقوق بشر توسط نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی بازداشت شدن هم ابراز نگرانی کرده و خب اون رو محکوم هم کردن و همچنین از جمهوری اسلامی خواستن که هر چه سریعتر این افراد رو آزاد بکنن. در ادامه به موضوع بازداشت اتباع کشورهای خارجی در ایران پرداختن و همچنین افرادی که دو تابعیتی هستن و توسط جمهوری اسلامی بازداشت و زندانی شدن اشاره شد و خب از مقامات جمهوری اسلامی خواسته شد که اینها رو هم آزاد بکنن. موضوع هواپیمای PS 752 هم بخش دیگری از بیانیه پایانی وزرای خارجه 7 کشور صنعتی جهان بود که خب به جمهوری اسلامی گفته شد که به تعهدات بین‌المللی خود
خودش عمل بکنه و در این خصوص هم پاسخگو باشه. اما بحث اقدامات بی‌ثبات کننده جمهوری اسلامی در منطقه هم بخش دیگری از بیانیه بود که وزرای خارجه گروه 7 اون رو محکوم کردن و اعلام کردن که آنچه که جمهوری اسلامی داره در منطقه انجام میده، به ویژه با ارسال سلاح و همچنین در اختیار گذاشتن پهپادهای انتحاری در اختیار گروه‌های نیابتی خودش و همچنین برخی از بازیگران منطقه‌ای، موجب شده که ثبات منطقه و بخشی از جهان دچار تزلزل بشه و اعلام کردن که این اقدامات از چشم جامعه جهانی به دور نخواهد بود. و بحث آخر هم بحث مذاکرات هسته‌ای با جمهوری اسلامی ایران بود که نسبت به اون اعلام شد که باید مقامات جمهوری اسلامی به تعهدات خودشون عمل کنن و هر چه سریعتر با آژانس همکاری بکنن. البته میدونیم که آقای بورل که مسئول گفتگوهای هسته‌ای هست اعلام کرد که فعلا هیچ مذاکره‌ای بین جمهوری اسلامی و جامعه بین‌المللی نیست و عملا مذاکرات با بنبست مواجه شده. نکته‌ای که وجود داره، بعد از نشست 2 روزه وزرای خارجه کنفرانس خبری برگزار شد که خب وزیر خارجه آلمان گزارشی رو ارائه کرد از این نشست و خب اعلام کرد که جمهوری اسلامی اقداماتی که داره انجام میده چهره خودش رو چندین دهه هست که به مردم خودش نشون میده و حالا وقت اون رسیده که به عواقب کارهایی که داره انجام میده برسه و خب اعلام کرد که در سطح اتحادیه اروپا قرار هستش که تحریم‌های دیگری رو به خاطر نقض حقوق بشر توسط مقامات جمهوری اسلامی علیه اونها اعمال بشه. آقای آنتونی بلینکن وزیر خارجه ایالات متحده هم در نشست خبری خود به این موضوع پرداخت و اعلام کرد که تحریم‌های دیگه‌ای در راه است، چه به خاطر ارسال سلاح به روسیه که در جنگ اوکراین داره استفاده میشه، به ویژه پهپادهای انتحاری و همچنین به خاطر نقض حقوق بشر توسط جمهوری اسلامی تحریم‌های جدیدی علیه جمهوری اسلامی اعمال خواهد شد. احمد صمدی گزارش میداد. رویترز در گزارشی گفته شرکت معاملات رمز ارز یا کریپتوی بایننس علیرغم تحریم‌ها به شرکت‌های ایرانی برای جابجایی حدود 8 میلیارد دلار کمک کرده. بایننس یکی از بزرگترین وبسایت‌های خرید و فروش کریپتو در دنیاست. گزارش تحقیقی رویترز میگه علیرغم تحریم‌های خزانه‌داری آمریکا علیه ایران، از سال 2018 بایننس بیش از 8 میلیارد دلار با شرکت‌ها و افراد حقیقی در ایران معامله کرده. همکارم آرش علایی اینجا در استودیو با ماست. رقم قابل توجهی آرش، 8 میلیارد دلار تقریبا تولید ناخالص داخلی بعضی کشورهای کوچیک. چه میگه گزارش رویترز؟ گزارش رویترز بررسی کرده یک سری از اطلاعاتی رو که یک شرکت تحقیقات کریپتو به اسم چینالیسیس که این شرکت ها میرن سراغ اون تکنولوژی بلاک چین. ما میدونیم که بیت کوین و خیلی دیگر از این رمز ارزها بر اساس تکنولوژی بلاک چین هستن. در واقع شما یک بلاک کد رو که بتونید پیدا کنید میتونید تمام رشته رو قبل و بعدش رو ببینید. با ارزیابی این اطلاعات بلاک چین شرکت بایننس دریافتن که بیش از 8 میلیارد دلار از سال 2018 تا حالا بایننس به شرکت های حقیقی و افراد حقوقی در ایران سرویس داده است. و نکته اصلیش هم این است که رویترز میگوید که بیش از 7.8 میلیارد دلار از اون پول با یک وبسایت ایرانی تراکنش‌هاش انجام شده به اسم نوبیتکس، یک وبسایت ایرانی خرید و فروش رمز ارز هست و به کاربران ایرانی این امکان رو میده که بتونن ریال با ریال معاملات ارزی انجام بدن، معاملات رمز ارزی انجام بدن و بعد شما بعداً اگر بتونید اون رمز ارز رو منتقل کنید به بایننس، اون چیزی که گزارش رویترز نشون میده، وقت میتونید معامله کنید. با این حال بایننس میگوید که تا حالا خیلی در این مورد دقت کرده. از سال 2018 که خزانه‌داری آمریکا بهش اخطار داده هست مطمئن شده که تمام کسایی که دارن معامله انجام میدن از ایران نیستن. حتی یک سری از ایمیل هایی که مدیران شرکت بایننس با هم دیگه رد و بدل کردن نشون میده که گذاشتن اولویت اصلی برای بایننس که اصلا معامله انجام ندن. اما در این حال رویترز با چند تا کاربر ایرانی هم مصاحبه کرده، فارسی زبانان، که ادعا میکردن که از بایننس استفاده کردن. خیلیشون گفتن دلیلش اینه که خیلی یوزر فرندلی بوده، در واقع خیلی اطلاعات زیادی از افراد نمیخواسته، احراز هویت بسیار سخت نداشته مثل خیلی از وبسایت های دیگه که در آمریکا دارن سرویس ارائه میدن. و نکته دیگری هم که بایننس بهش اشاره میکنه اینه که خزانه‌داری حالا باید ثابت هم بکنه که خیلی از این افرادی که اگر هم از سرویس بایننس استفاده کردن به نوعی تحریم ها رو دور زدن، به خاطر اینکه الان هم میدونین که مدت هاست بایننس حدوداً چندین ماه هست
که تحت تحقیقات وزارت خزانه‌داری آمریکا و وزارت دادگستری آمریکا قرار داره، برای که بخوام بفهمن سرمنشأ این معاملاتی که داره روی وبسایت بایننس انجام میشه از کجا آب میخوره و این پولها به کجا میره. محمد ماشینشیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ هم از پنسیلوانیا به ما پیوسته. آقای ماشینشیان، چقدر واقعا برای نیروهای وزارت دادگستری ایالات متحده آمریکا آسان هست که بتونن ثابت بکنن که کسانی که این تراکنش‌ها رو در بایننس انجام دادن، بایننس آگاهانه به اونا خدمات داده؟ اصلا کار ساده ای نیست. درود بر شما، عذرخواهی میکنم فراموش کردم سلام کنم. خدمتتون عرض کنم که قضیه خیلی پیچیده است و پروسیکیوت کردنش، این اثبات کردنش، حتی از توضیح دادنش هم سخت‌تره. یه بخش بزرگی از این 8 میلیارد دلاری که به درستی اشاره کردن، اینها غیر مستقیم، مثلا این که مثلا نوبیتکس رو مثال زدن یا والکس یا برای صرافی‌های آنلاین، اینا مستقیما توی بایننس معمولا نمیاد. البته الان که دیگه بایننس حتی غیر مستقیم هم تراکنش غیر مستقیم رو هم گاهی اوقات فلگ میکنه، پرسش میگیره و اویدنس میخواد بابتش، ولی معمولا اینجوریه که شما میرید مثلا به ریال فرض کنید تدر میخرید توی نوبیتکس، بعد این رو میفرستید به یه کیف پول شخصی یا میبرید توی حساب دیگری، بعد از اونجا دوباره منتقل میکنید به بایننس و این باز بله وقتی که یه فرمی میره دقیق این موضوع رو بررسی میکنه، همونطور که به درستی اشاره کردم میتونه خطش رو بگیره بگه اوریجینش در ایران بوده، اما خب لزوما بایننس که خبر نداره از این موضوع. مثل اسکناس نقد دیگه، ممکنه در یه مقطعی مثلا در دست یک قاچاقچی مواد مخدر بوده ولی در نهایت به من رسیده، من نمیتونم پیدا کنم منبع اصلیش الزاما کجا بوده. این حتما یکی از آرگومنتاشون خواهد بود، یکی از ادعاهای بایننس قطعا خواهد بود داره. ولی نکته دیگری که خیلی ها میگن اینه که بعضی از این صرافی‌های آنلاین از جمله بایننس آگاهانه تا حدودی شاید خیلی سخت نمیگیرن بر کاربران جدیدی که وارد میشن. مثلا گذرنامه رو ممکنه یه گذرنامه تقلبی بدن، یا هستن حداقل چند سال پیش بودن صرافی‌هایی که خیلی حتی مدرکی از کاربرانشون نمیخواستن. چقدر این کمک میکنه به کاربرانی که دارن الان بهش اشاره میکنن که نزدیک 8 میلیارد دلار در ایران تراکنش داشتن؟ این قبلا این کمک میکرد، قبلا بایننس سهلگیری میکرد، ولی الان واقعا اینطور نیست. الان بایننس استانداردهایی که داره، سختگیری هایی که داره به خرج میده قابل مقایسه است با بانک ها، با نهادهای مالی شناخته شده دنیا، یعنی از همون استانداردها دارن استفاده میکنن. کیس ایران کیس سخت و پیچیده، به قول معروف کیس شاذیه. علتش هم این است که مثلا معمولا اینها نهادهای مالی و همینطور بایننس در این مورد که فهمیدید بیشتر روی PEP ها، روی پلیتیک، به زبان فارسی بخوام بگم، روی دستهای آلوده حکومتی معمولا تمرکز دارن و مثلا در کیس روسیه وقتی تحریم میخواستن اعمال کنن، خب مشخص بود کیا میخوان تحریم کنن و به راحتی میتونستن این کار رو انجام بدن. اونا معمولا یه چتری دارن، مباشر دارن، وکیل دارن، وابستگان دارن و اینها، و اونا رو راحت میشه تحریم کرد. در مورد ایران قضیه خب خیلی پیچیده است. شما دارید کل یک کشوری رو، خب این کشور افرادی هستن که دسترسی دارن به گذرنامه خارجی، دسترسی دارن به سیم کارت خارجی و چیزهای دیگه. قضیه واقعا پیچیده است و مردم ایران هم مثلا یه موقعی آی پی ایران رو، خب اینا فکر می‌کردن که آی پی ایران رو میتونن فیلتر کنن، ولی مردم ایران دور زدن آی پی براشون کار بسیار ساده و پیش پا افتاده‌ای بود. به هر حال الان دارن چون فرصتمون کم است آقای ماشینشاهی، می‌خوام ازتون بپرسم، شما تقریبا تازگی از ایران آمدید بیرون و میدونم که در زمینه بانکی هم فعال بودید. واقعا چقدر گسترده است نفوذ رمز ارز در ایران؟ نفوذ رمز ارز بین نهادهای رسمی اتفاقا عمرش کمه، اما بین مردمان عادی به عنوان یه محل ذخیره ارزش مورد توجه قرار داشته و داره. متاسفانه خب این محدودیت هایی که الان دولت امریکا داره برای مردم ایران ایجاد میکنه، دوباره میگم PEP ها رو دولت امریکا خیلی میتونه با دقت زیادی کنترل کنه، ولی خب فشار رو دارن به مردم ایران هم میارن و این خیلی کار رو سخت میکنه متاسفانه. من فکر ممنونم از شما. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا و اینجا در استودیو هم همکارم آرش علایی. و ممنونم از شما که ما رو در این 24 همراهی کردید. تا دقایق دیگر در یک برنامه دیگه همراه شما خواهم بود.